همین آدم که میبینم هم چشمای آدم برق میزنه، قلب آدم تازه میشه. هر چی نباشه دوستان عزیز، این ساختمان ها چهره کابل میکشن، نمود شهر کابل میکشه. اما سعی میکنی خوشت میای واقعا، چه یک جایی میگی، چه یک چیز جور کرده و چقدر زیباست. همین چهره وجود کافتاب است، مردم زیادتر از زمین را میرن. شرکت سانشاین سولار اینجا خوب است. دوستان عزیز شرکت ها هست عمده فروشی. این طرف هم مسجد حضرت عمر فاروق در تصویر میبینید دوستان عزیز که اینجا موقعیت داره. مسجد جامع حضرت عمر فاروق سوچیس نمیفهم این لغت بر من تازگی داره دوستان عزیز. اگه این لغت شما میفهمین یا که از مردمان هزاری مفتیم بر ما ترجمه کنین که انچی. سلام و درود نثار تک تک شما عزیزان، انشالله که خوب و صحتمند باشین دوستان عزیز. اولا خوب واه به متو ساختمان ها، همین آدم که میبینم هم چشمای آدم برق میزنه، قلب آدم تازه میشه. هر چی نباشه دوستان عزیز، این ساختمان ها چهره کابل میکشن، نمود شهر کابل میکشه. اما سعی میکنی خوشت میای واقعا، چه یک جایی میگی، چه یک چیز جور کرده و چقدر زیباست. همین چهره کابل کلا کشیده. خب دوستان نهایت گرامی، ما به ادامه سفرهای دشت برچی امروز آمدیم به منطقه گولایی مهتاب قلعه دشت برچی که مطمئن هستم همه ایتون دوستان عزیز میشناسینش. گولایی مهتاب قلعه دوستان عزیز یکی از نقاط مشهور محبوب دشت برچی شهر کابل است. این طرف هم یک تالارک عروسی هست دوستان عزیز، توی در تصویر میبینین تالار عروسی بهشت زندگی که یعنی گلپوش هم آمده باشه. از این ما یک دفعه نشانتان بتون میشه ببینین چقدر زیباست. چقدر دوستان عزیز چقدر نگه بود یک ذره اغراق کردم با ساختمان ها و تالارهای عروسی که تازه جور شده در کابل نمیرسه. با هتل‌های عروسی میدان هوایی نوات فامیلی و پروانه سی با اوجا خو اصلا نمیرسه، در حد پایین است هتل، اما چهره‌ک ظاهر و چهره‌ک و ظاهر جذاب و بسیار زیبا داره. دوستان از یک ذره کلمات از پیش و اشتباه میشه، هوا یک ذره گرم است، مرا ببخشین. این که طرف براتون نشان بتون دوستان عزیز بازار دشت برچی شهر کابل. طرف اینه عمده فروشی است، بسته های انرژی رو پایین کردن دوستان عزیز، یا پایین کردن میرن دیگه به اصطلاح عام. این پیاده رو دوستان عزیز تخریب شده، زیادترش اون طرف براتون میگم باشه نشان بتون. این طرف پیاده رو تخریب شده، کسی پیاده رو نمیره با وجود کافتاب است، مردم زیادتر از زمین را میرن. شرکت سانشاین سولار اینجا خوب است. دوستان عزیز شرکت ها هست عمده فروشی هایش هست، مثلا خود شرکت هاست نمایندگی هایش هست نسبت برای جای ارزان از دکان های پرچم فروشی. یگان دکان هایی که در دور دست هستن میان از ها میبرن مواد ساختمانی و چیزا را. بر علاوه از زیاد دوستان عزیز دیگه چیزا هم هست، منظور از این که بخاری های ترکی نمایندگی های بسیار زیادی اینجا داره. اما قسم میبینین دوستان عزیز گلاما هست. این طرف دوستان عزیز همچنان یا گدام ها هستن دوستان عزیز. بیا این که بریم دوستان عزیز او طرف سرک، این طرف یک ذره خشک است، گلای مهتاب قلعه، شفاخانه ناصر خسرو بلخی. تیر میشیم دوستان عزیز این طرف سرک. این طرف هایلکس داره، بریم این طرف ببینیم. اون طرف به قدر کافی دیدیم خوب فضاگرد داره اینجا دوستان عزیز. این طرف سایام هست و قدر گرمی هم نیست. ساختمان های بلند بالا
در این بخش شهر کابل دوستان عزیز موجود است. طرف چوب فروشی است دوستان عزیز. این طرف هم شفاخانه مولجوی و زایشگاه حکیم ناصر خسرو بلخی بود که گذشتیم. ساختمان کم بسیار زیبا و مقبول است دوستان عزیز. تاورا زیاد است دوستان عزیز، تاورا زیاد است. یعنی یکیش اینجا دوستان عزیز که براتون نشان بدم. تاورا دیگه زیاد است. ایستادگاه گولایی مهتاب قلعه دشته برچی کابل. دوستان عزیز یک چیز بسیار جالب است، چون که ما قدر عادت نداریم در این منطقه دشت برچی و قدر نمیم. این طرف میم بازار اون طرف خوبش میشه، اون طرف میرم بازار این طرف خوبش میشه. حالا حیران ماندیم که کلام سکور اون طرف ببینین دکانات حلبی سازی است، اون طرفش گل فروشی است دوستان عزیز، موترهای کرایه و گل سازی ارغوان هست که در تصویر میبینین. دوباره میریم اون طرف یک گل فروشی تازه هم از دوستان عزیز. این موتر بسیار عجله داره، بسیار تیز میره بگذره. آها این دوستان عزیز مرکز موترهای کرایه گلسازی ارغوان هست. این کرولا اون لکسسی که داخل میره یا تمامش کرایی هستن دوستان عزیز. گلای تازه همین ماندگی هست همیشه. این بغلش رو بیخی گل فروشی تازه هست. با معذرت دوستان عزیز یک نسیم سرد ورزید اما تو یک دفعی مرا سرفه گرفت. سولار سیستم هایی که براتون گفتم دوستان عزیز، یعنی مثلا این یا باز چی هایش هستن، کوچک هستن یا پرچم فروش هستن دیگه، مواد ساختمانی میفروشن. این طرف هم مسجد حضرت عمر فاروق در تصویر میبینین دوستان عزیز که اینجا موقعیت داره. مسجد جامع حضرت عمر فاروق انچیس نمیفهم این لغت بر من تازگی داره دوستان عزیز. اگه این لغت شما میفهمین یا که از مردمان هزاری مفتیم برای ما ترجمه کنین که انچی و انچی چی معنا میتن ما هم بدانیم و بفهمیم. طرف هم دیگه نجاریت دوستان عزیز. اینی ایستادگاه دوستان عزیز، اینی ایستادگاه باشه لوحه اگه کشه ببینیم ایستادگاه اوچی باغبانان از دوستان عزیز. ایستادگاه اوچی باغبانان دیگه دوستان عزیز دشت برچی بین ما تو ایستادگاه ها تقسیم شده. ایستادگاه های متفاوت. ساختمان رو ببینید چقدر بلند و خوبش است. ایستادگاه های متفاوت دوستان عزیز. ایستادگاه مهتاب قلعه است، گلوی مهتاب قلعه اوچی باغبانان است. ایستادگاه نانبایی هست. ایستادگاه دواخانه فکر کنم است یا نیست، یا گلوی دواخانه است. او در کوته سنگیز دیگه میرویس میدان دیگه تو جایا هست دوستان عزیز. موتر شویست. خب دوستان عزیز امیدوارم از ویدیو خوشتون آمده باشه، ویدیو لذت برده باشین. ویدیو را لایک کنین، در کانال همچنان سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همه تانا والله متعال میسپارم. روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همه تان.